آدم هایی که از یه راه طی شده میتونن برا ما حرف بزنن، آدم هایی که از یه مسیری به سمت نور اومدن شاید یه دری برای ما باز کنن، برای اینکه قدر این اتمسفری که داریم درش نفس میکشیم رو بهتر و بیشتر بدونیم. گفت که ماهیان ندیده غیر از آب، پرسان زهم که آب کجاست. ما ماهی تو آبیم، در این دریای امامت و محبت اهل بیت غرقیم و شاید قدر سفره‌ای که بر سرش نشسته ایم و داریم ازش لقمه برمیگیریم رو آدمی مثل من اقلن خیلی ندونه. اما حالا مهمانی دارم که اگر از سرگذشت او آگاه بشید شاید دریچه‌ای باز بشه برای یک راه تازه و نفس تازه. آقای اشتفان شفر خیلی خوش آمدین. خانم جلالی خیلی خوش آمدین. خیلی ممنون. یه سلام علیکی بکنین با ما، با مردم. بفرمایید. سلام بر شما، سلام بر شما، درود بر شما. خیلی خوش سلام سلام. آقای شفر ما رو نگاه کن اینجا. آقای شفر سلام سلام علیکم رحمت الله. سلام. خب آقای اشتفان شفر اصالتا آلمانی هستند. ایشون سالهاست که مسلمان شدن، همسر مسلمان و شیعه و ایرانی اختیار کردن. سرکار خانم جلالی هم اینجا هستن که شاید اگر یه جاهایی توی ترجمه ما مشکل داشتیم خانم جلالی به ما کمک بکنن. چی شد؟ قبلا مسیحی بودین؟ نه من لایک بودم. لایک، آتئیست. آتئیست، بی بله. خدا کلا. بی خدا. برای چی اصلا از اون وادی اومدید این طرف؟ گره شما برای مسلمان شدن چی بود؟ یعنی یک مسلمان به من یک کتاب داد و آنجا یک داستان از امام علی علیه السلام بود که دو مسیحی با انجیل خودشان قضاوت کرده و این به من اشاره داده که یک حکومت که به روش پیامبر صلی الله و آله و سلم حکومت کند 100% عادل است. یعنی عدالت امام علی علیه السلام برای من باعث بود مسلمان شدن. قضاوتی که ایشون مد نظرشونه قضاوت بین دو تا مسیحی بوده که به حضرت علی علیه السلام قراره بینشون قضاوت کنن و ایشون میفرمایند که چون دین شما مسیحیت، من با توجه به قرآن بین شما قضاوت نمی کنم، همون نسخه ای از انجیل رو که شما بهش اعتقاد دارید همون رو بیاریم بر اساس همون قضاوت میکنم. افمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به. بعد از این کتاب شما رفتید بیشتر مطالعه کردید چیزی که از حضرت امیرالمومنین بعد از این کتاب چی خوندید؟ بعد از این کتاب یعنی بعد از آن من چندین کتاب هم خواندم و در مورد هم اصحاب پیامبر و آنچه که برای من هم بعداً جالب بود که امام علی علیه السلام هم با بچه ها خیلی لطیف بود و حتی یکی این حدیث که یکی از بچه گفته به یکی دیگه من از تو حسادت میکشم چون امام علی علیه السلام با تو بیشتر توجه کند و این یک یتیم بود. یعنی از این لطیف امام علی علیه السلام. خب کدوم ویژگی بیشتر اصلا دوست داشتید در امیرالمومنین هست شما رو جذب کرده؟ یعنی بیشترین این عدالت،
یعنی اگر من هم این گفتار از امام علی علیه السلام نگاه کنم، من قول میدم که مسیحیان با انجیل، یهودی با تورات و مسلمان با قرآن قضاوت کنم. این یک عدالت کامل هست. شما آزاد شده دست امام علی سلام الله علیه، سلام الله علیه، یا امیرالمومنین. وانا داخل على عتاب وعلى القبة الخضراء بالله نظرة يا سيدي كرم العلي والزهراء، بالله نظرة يا سيدي كرم العلي والزهراء، واني لمدح محمد وعلي ابن ابي طالب، بالله نظرة يا سيدي يا صانع العجائب، واني لمدح محمد وعلي راعي الميمونة، بالله نظرة يا سيدي يا والد السبطين. احسنت يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. این جذابیت عدالت یه جذابیت جهانی آقای بوذری. مهمترین وصف حضرت مهدی عجل الله تعالی فرجه الشریف که این شب قدر شب ایشونه، مهمترین وصفی که در مورد ایشون اومده در روایات که جذابیت ایجاد کرده، عدل مشتهره، عدل منتظره. و ما هر چقدر میخوایم خودمون رو به حضرت نزدیک بکنیم و تبلیغ بکنیم و جهاد تبیین بکنیم، باید بتوانیم عدالت. آقای شفر عدالت مولا رو دیدن، عاشق اسلام شدن. بعدش چی شد؟ دو تا مسئله در کنار هم براشون مهم بود، الان هم اشاره کردن، هم عدالت و هم اینقدر لطافت و مهربانی در حق یتیما و مردمان دیگه و بچه ها در عین اون عدالته. مردم دوست بودن، بله. همگان رو دیدن، مهربون بودن. مهربون بودن. نکته مهمش اینه که آقا رسالت جان، فارغ از دین و گرایشات و اصلا انسان عاشق شیفته اخلاق، محبت، لطافت. درسته؟ بله. یک حدیثی آقای حسنین همیشه میخونه، چی؟ عبیدالاحسان. ها عبیدالاحسان. الانسان الانسان عبیدالاحسان. عبیدالاحسان. یعنی واقعا ما با افرادی که روبرو میشیم بهترین کار، بهترین روش اخلاق خوبه. بله. یک آدمی از آن سوی دنیا شیفته صفات اخلاقی امیرالمومنین آفرین. میشه ببین هیچی نه، و رها میکنه همه چیز، نه قرآن، نه کتاب، نه هم حدیث. بعد تازه با اینا آشنا میشه. بعد آشنا میشه. یعنی یه فردی مثل حقیر واقعا خیلی مهمه، همونطور که اشاره فرمودید تو معاشرتام با اخلاق، با رفتار مناسب، با
این مباحث ما مربوط مگه به سلمان چجوری مسلمان شد؟ تموم شد. پیغمبر رو دید مسلمان تموم شد. شد. یعنی همه چی. یعنی این که امام صادق حاج آقای قاسمی شما کامل کنین که امام صادق فرمودن که کاری کنین که شما رو میبینن به این مضمون بگن شیعه جعفری، بله، شما رو به گفتن که- جعفری بشناسن، بله. یعنی با اخلاقتون شما به ما منتسبین. بعد ما آفرین. چه جوری با هم رفتار میکنیم، چه مناسبتایی با هم داریم. گفتن که یه جوری زندگی بکنید که قیل هذا جعفری هذا ادب و جعفر. احسن. گفتن که بگید که یه جوری باشید که بگه اینا معلوم امامشون هم همینجوری. نمادهای شیعه گری ما- توش معلوم باشه. بله ببینید، بله بله بله. از این طرف نه تنها ائمه آبرومان اینش مهمه، ما باید آبروداری بکنیم برای ائمه. کونو لنا زینا. كونوا لنا دعاة بغير ألسنتكم. بله بله. کونوا لنا زینا ولا درس حضور اینه. كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. شما قرآن خوندید؟ بله، یعنی اولی نیم سال من 6 ترجمه یعنی 10 بار این قرآن کریم از این ترجمه خواندم و 6 بار 6 مختلف. یعنی 6 ترجمه قرآن رو 6 ترجمه. کامل به زبان آلمانی بله. خوندی از مترجمین مختلف. از مترجمین مختلف. بله. این خیلی مهمه. ببینید ترجمه خواندن، ما قرآن خود متنش عربیه و نوره و آنچه که نوره همین قرآن عربیه، اینم نازل شده. اما بالاخره ما فارسیم، شفر عزیز آلمانیه و ما الان قرآن رو به زبانهای مختلف ترجمهش رو داریم. درسته که این متن عربی نمیشه، اما ما به هر جهت یک کتابی دادن به ما، یه نامه‌ای به ما دادن، این نامه رو نمیریم بخونیم بفهمیم چی نوشته تو نامه. این که خب نمیشه که فقط اکتفا بکنیم به اینی که ما عربی اینها رو میخونیم. ما باید بفهمیم. خیلی مهمه. اینی که 6 بار ترجمه قرآن خوندن به زبان آلمانی، این حتما بهره فراوانی برای ایشون ایجاد کرده. من نوروز سال 94 10 روز هامبورگ بودم، در مرکز اسلامی که در هامبورگ هست. تقریبا هر روز یک گروه توریستی می اومدن اونجا. آماری که اونجا داشتم هر سال بین 300 تا 400 نفر، یعنی هر روز یک نفر. از بین اون 30-40 نفری که حدود 1 ساعت اسلام براشون توضیح داده میشد، ساختارش و اهدافش، 1 نفر مسلمان میشد، 2 نفر مسلمان شد در طول روز. خیلی آمار زیاده. خب تو ایرانیا چی براشون جذاب بود؟ از ایرانیا کجا خوششون اومد؟ یعنی اگر ما این فرهنگ آلمانی در مورد خانوادگی میبینیم این وابستگی در خانوادگی، این یکی از جذاب‌ترین چیزی که من دیدم. این یکیش. و دومی این پذیرایی که در ایران مهمان نوازی، این هم خیلی جذاب. بنیان خانواده همون چیزی که دنیا داره میزنتش، همون چیزی که دنیا باهاش در سر جنگه. خب شبای قدر آقای شفر، خانم جلالی، شبای تقدیره، شبای نوشته شدن هر آن چیزیه که قراره تو 1 سال بر ما اتفاق بیفته. اولین شب قدر که میگن نوشته میشه اون چیزی که از روایات به دست ما رسیده، شب دوم تثبیت میشه و شب سوم به امضای صاحبمون، پدرمون امام زمان میرسه. آقای بوذری اصلا شب امام زمانه. از ره کن زر خاک سر از ره گذر خاک سر کوی شما بود هر نافه، هر نافه که در دست نسیمه سهر افتاد، هر نافه که در دست نسیمه
سرافتاد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر الله وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام سلام هي حتى مطلع الفجر. احسن خیلی ممنون. خیلی ممنونم از آقای شفر، سرکار خانم جلالی. انشالله که به برکت امیرالمؤمنین زندگی سرشار از رحمت و نعمت و خوشبختی داشته باشید. ممنونم ازتون، متشکرم از ممنون از حضورتون. سلامت موفق باشید. ممنون.